سلام به همه فوتبال دوستان، خیلی خوش اومدید کانال دوستان فوتبالی. خیلی دلم تنگ شده بود برای شما، برای در واقع این روزهای فوتبالی و همش لحظه شماری می‌کردم که لیگ ها شروع بشه و بشینیم دوباره بازی‌ها رو نگاه کنیم و لذت ببریم از فوتبال و حالا پیش بینیامون رو انجام بدیم. و همونطور که می‌دونید بازی لیگ جزیره دیروز شروع شد و بین دیدار افتادی بین لیورپول و بورنموث بود که خیلی دیدار جذابی هم بود و 4-2 به نفع لیورپول تموم شد. و حالا ما وقت نکردیم اون بازی‌ها رو پیش بینی کنیم و لیگ جزیره همونطور که می‌دونین لیگ جذابیه و من خودم عاشق لیگ جزیره ام و به نظر من جذاب‌ترین لیگ دنیا لیگ جزیره است و هیچ لیگی به پای لیگ جزیره نمیرسه. و البته لالیگا هم دیروز شروع شد با دو تا بازی و اون بازی‌ها رو هم پیش بینی می‌کنیم. و من خودم طرفدار منچستر یونایتدم و بازی حساسی که ما داریم فردا هست که با آرسنال هست تو زمین خودمون. امیدوارم فردا ما بتونیم از پس آرسنال بر بیاییم و لیگ رو خیلی قدرتمند شروع کنیم و البته خریدای خوبی هم داشتیم و امسال لیگ جزیره اینکه مشخص کنیم کی قهرمان میشه واقعا سخته، یعنی هر سال سخته ولی امسال واقعا سخت‌تره و همه تیم‌ها آمادن، خرید خوبی داشتن و حتی دیدن بازی‌های در واقع تیم‌های پایین جدول هم برای ما لذت بخشه توی لیگ جزیره. بریم بازی‌ها رو پیش بینی کنیم و زیاد حالا ویدیو رو طولانی نکنیم که شما هم حوصله‌تون سر نره. زمان که الان من دارم ویدیو ضبط می‌کنم ساعت الان 4 و در واقع 20 دقیقه هست و بازی استون ویلا و نیوکاسل در حال جریانه که تا دقیقه 61 0-0 و به نظر من این بازی 0-0 تموم میشه یا حالا 0-0 میگیم مساوی تموم میشه و بعد می‌دونم دو تا تیم از پس همدیگه بر بیان. شاید یه مقدار کفه ترازو به سمت استون ویلا سنگینی کنه. برایتون و فولام هم به نظر من بازیشون مساوی تموم میشه و این دو تا تیم هم از پس هم دیگه برمیان و احتمال زیاد هر دو تیم بتونن گل هم بزنن. ساندرلند و وست هم من پیش بینی برای مسابقه باز هم مساوی هست و این این بازی هم برنده‌ای داشته باشه. تاتنهام برنلی تاتنهام نشون داده که تیم خیلی خوبیه، سرمربی خوبی داره و پیش بینی من برای مسابقه برد تاتنهام هست و حدس می‌زنم تاتنهام دو تا گل رو بتونه به برنلی بزنه. و بازی آخر لیگ جزیره امروز یعنی امشب ولورهمپتون و منسیتی هست که این بازی هم به نظرم منسیتی میبره و در واقع تیمای قدرتمند لیگ جزیره دوست دارن که هفته اول رو با برد شروع کنن و من حدسم اینه که منچستر سیتی هم این بازی رو میبره. و بریم سراغ لالیگا. اولین بازی در واقع مایورکا با بارسلونا است که بارسلونا 100% میبره این بازی رو و تیم خیلی خوب آماده‌ای داره و به نظرم با اختلاف دو گل هم میتونه در واقع مایورکا رو شکست بده. آلاوز و لوانت هم به نظرم از اون بازی کم گل هست. بعید می‌دونم این بازی هم در واقع برنده داشته باشه. شاید آلاوز بتونه بازی رو ببره و من حدسم اینه که بیشتر مساوی میشه این بازی ولی خب از اون بازی کم گله، یعنی زیاد نمیشه حساب باز کرد که مثلا هر دو تیم بتونن گل بزنن. بازی بعدی والنسیا و رئال سوسییداد هست که والنسیا که سال گذشته خیلی افتضاح بود عمل کردش ولی امسال فکر کنم بخواد در واقع اون عملکرد افتضاح سال گذشتهش رو جبران کنه و بعید می‌دونم این بازی رو والنسیا ببازه و پیش بینی من برای مسابقه در واقع برد مساوی والنسیا هست و والنسیا این بازی رو احتمالاً نمیبازه و حدسم اینه که یا میبره یا مساوی میشه، یعنی برد مساوی والنسیا احتمالش خیلی زیاده و احتمالی که هر دو تیم گل بزنن هم زیاده هستش، یعنی هم رئال هم والنسیا بتونن گل بزنن. و یه سوپرکاپ آلمان هم داریم بین اشتوتگارت و بایر مونیخ که در واقع حدس من برای مسابقه اینه که حداقل یه نیمه این بازی مساوی میشه، یعنی پیش بینی من برای مسابقه اینه که یه نیمه بایر مونیخ و اشتوتگارت مساوی هست ولی در کل بایر مونیخ در واقع اشتوتگارت رو شکست میده و حدس من اینه که این بازی به وقت اضافه بره، یعنی بایر مونیخ بعید میدونم توی 90 دقیقه بتونه از پس اشتوتگارت بر بیاد، یعنی این بازی به نظر من به وقت اضافه میره و پیش بینی من اینه که اگه بخوایم بزنیم پیش بینی رو مساوی حداقل در یک نیمه خیلی برای این بازی محتمل تر هست و من میگم بایر مونیخ جام رو میبره ولی توی 90 دقیقه خیلی بعید میدونم این اتفاق بیفته. این در واقع پیش بینی‌های امروز بود. اما مابقی بازی‌های لیگ جزیره فردا برگزار میشه که حساس‌ترین بازی منچستر و آرسنال هست که من خیلی مشتاقم این بازی رو ببینم منچستر اولین بازیشو چه عملکردی قرار داشته باشه، آیا میتونه برای ما در واقع اولین بازی امیدوار کننده باشه و ما میتونیم در واقع آرسنال رو رنده کنیم یا خودمون حالا اولین بازی رو قراره با شکست شروع کنیم. حالا امیدوارم بتونیم منچستر اون با سال گذشته فرق داشته باشه و عملکرد خوبی داشته باشه.
بازی اول ناتینگهام فارست و برنفورد که این بازی من حدس میزنم مساوی تموم میشه و بعید میدونم برنده داشته باشه، ولی هر دو تیم گل رو میزنن احتمال زیاد. چلسی کریستال پالاس هم که این بازی هم هر دو تیم گل میزننش احتمالش خیلی زیاده، ولی چلسی این بازی رو میبره. یعنی برد چلسی و هر دو تیم گل میزننش احتمالش خیلی زیاده و چلسی نشون داده که امسال اومده که واقعا در واقع یه حرفی برای گفتن داشته باشه و تیم خیلی آماده ای داره چلسی و این بازی رو به نظر من چلسی میبره و هر تیم گل میزنن احتمالش خیلی زیاده. بازی منچستر آرسنال هم که پیش بینیش، حالا شاید خیلی ها میگن آرسنال میبره، ولی من میگم این بازی پیش بینیش خیلی سخته و پیش بینی من برای مسابقه هر دو تیم گل میزنن هست و من خیلی دوست دارم که منچستر این بازی رو ببره و احتمال مساوی شدنش خیلی زیاده، ولی چون من طرفدار سرسخت منچستر یونایتدم فکر میکنم منچستر بتونه بازی اول رو خیلی قدرتمند شروع کنه و بتونه آرسنال رو ببره. بازی های لالیگا هم سلتا ویگو و خطافه هست که پیش بینی من برد سلتا ویگو هست که البته خطافه تیم چغریه، ولی حدس میزنم سلتا ویگو بتونه 1-0 احتمال زیاد این بازی رو ببره، 1-0 یا 2-1 یا 2-0 مثلا. بیلبائو با سویا هست که این بازی هم به نظر من مساوی تموم میشه. بعید میدونم هفته اول تیم‌ها اینقدر آماده باشن که بتونن از پس هم دیگه بر بیان. فکر میکنم بیلبائو و سویا هم بازیشون مساوی تموم میشه. بازی آخرم اسپانیول و اتلتیکو مادرید هست که این بازی هم به نظر من اتلتیکو مادرید میبره، یا 1-0 یا 2-0 و از اون بازی‌های کم گل میشه، ولی اتلتیکو میتونه به نظر من 1-0 یا 2-0 این بازی رو ببره. ممنونم که تا اینجا ویدیو با من بودید و تا یه ویدیو فوتبالی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.